با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 118 همین برنامه آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هر هفته در آپوزیت یک داستانی برای شما نقل میشه که این داستان این روزهای ماست. داستانی عجیب ولی واقعی. در برنامه این هفته داستان یکی از مشکلات کشور نقل می شود و در راه ریشه یابی این مشکل از اخبار دیگری مطلع می شویم، مثل بگو مگوی سخنگوی دولت با خبرنگاران و اظهارات باور نکردنی وزیر نفت. در ادامه رئیس قوه قضا در اظهاراتی باز هم به شیخ علی اکبر ملقب به آیت الله هاشمی حمله می کند و رئیس جمهور منتخب هم از تصمیم گیر اصلی برای مدیریت کشور می گوید. یکی از اخباری که این روزها در صدر اخبار کشور قرار گرفت چی بود؟ اجرای برجام، فساد مالی، معتادین متظاهر، زمینخواری، ویزای آمریکا؟ نه خیر. نفس‌های آدم بند میاد. آدم سالمش وای والا آدم مریض. آقا بعد جوری صحبت می‌کنی؟ بابا اینجا خیلی کثیفه هوا. مناسب که نیست، نفسمو میگیره. تنگی نفس بیشتر دارم. اشک چشمم اذیتم میکنه. تا میرم احساس چیز میکنم، خستگی میکنم. کلافم اصلا نمیتونم بنشم تو خیابون. خفه داره میشی. هم سینم هم چشام داره میسوزه. این هوا برای شما سمه. خب میدونم. چرا اومدی بیرون؟ اجباره. دود آقا جان دود. یک هفته است که الان این وضع پایتخت مقتدرترین و امن‌ترین کشور منطقه است. دودیه که به چشم همه مردم میره، از ولایت مدار تا فتنه‌گر. البته این فقط وضع پایتخت نیست، بقیه شهرهای بزرگ کشور هم همین وضع دارن. چشمه‌های تولید آلودگی خیلی زود آسمان شهرهای بزرگ و صنعتی مثل تهران، کرج، قم، مشهد، اصفهان و عراق رو خاکستری کرد و نفس مردم رو به شماره انداخت. با ادامه هوای سرد و ساکن پاییز، مردم شهرهای بزرگ و صنعتی مثل تهران، قم، کرج، عراق، اصفهان و تبریز همچنان هوا رو با چاشنی ذرات آلاینده تنفس می‌کنند. آلودگی هوا مدارس البرز و برخی مدارس شهرهای دو استان اصفهان مرکزی رو هم به تعطیلی کشوند. آلودگی هوا نگو بلا بگو. تابستان ها ریزگرد ها نمیذارن نفس بکشیم، زمستان هم وارانگی هوا باعث میشن که دود بره تو چشمون. اما چرا شهرهای ما انقدر آلودن؟ یعنی مثلا شهرهای ما از شهرهای بزرگ دنیا مثل لندن، پاریس، توکیو یا نیویورک بیشتر ماشین دارن؟ اونجا هم هوا سرد میشه، وارانگی هوا اونجا هم هست. چرا اونجا دیگه مدرسه رو تعطیل نمیکنن به خاطر آلودگی هوا؟ دود تو چشم مردم نمیره انقدر؟ منشأ این آلودگی کجاست؟ به گفته کارشناسان تهرانی ها روزانه 114 گرم اکسید گوگرد، هیدروکربن های سوخته نشده و مونوکسید کربن را به داخل شش‌هایشان میکشند که میشود سالی بیش از 41 کیلوگرم آلودگی. از صبح زدم بیرون شام داره میسوزه. به خاطر اینکه واقعا هوا خیلی کثیفه، ماشینا زیاد شدن. معاینه فنی یکی از راهکارهای مؤثر برای کنترل خودروهای آلاینده است. تحقیقات نشان می‌دهد انجام صحیح معاینه فنی خودروها می‌تواند سالیانه مواد آلاینده را به میزان 425,000 تن و حدود 25% از آلودگی هوای تهران را کاهش دهد. پس 25% این آلودگی هوا یعنی 1/4 مربوط میشه به سوء مدیریت در اخذ معاینه فنی برای خودروها. چجوری سوء مدیریت میشه؟ ممکنه سخت گیری کنن آمدن برای معاینه فنی و یا نه 2 سال بود نگرفته بودم. هر 2 سال رفته 3 سال رفته هر وقت مجبور بشیم. سالیان همون سال که موردش هم میشه. ما حدوداً برآورد کردیم 2,500,000 خودرو در شهر تهران مشمول معاینه فنی هستند و از این 2,500,000 تا اکنون 310,000 خودرو به مراکز معاینه فنی شهر تهران مراجعه کرد. یعنی نیروی جان برکف انتظامی در این زمینه همیشه فعال نیست. کاری نداریم حالا چرا همیشه فعال نیست و این نیرو داره کجاها مصرف میشه. اما اگرم این نیرو همیشه فعال بود باز هم مشکلات دیگری وجود داشت. وقتی با خبر شدیم در برخی مراکز معاینه فنی شهرستان‌های اطراف تهران تعدادی افراد سودجو و متخلف به راحتی آب خوردن جواز معاینه فنی خودرو صادر می‌کنن بدون اینکه ماشین حتی نگاه کنن، این برگه رو در اختیار اون کسی که نیاز داره میذارن. چرا خاموش و پرسون بالاخره به سرباندهای اصلی ماجرا رسیدیم. مشکلش چیه؟ محسوسی داره. فقط میگم 45 تا اون شیرینی میگیره. دیگه مثلا گیر نمیده به موتور تو اینا نه.
الان برو اونجا شاید اونجا باشه. گیر نمیده بازدید کنه نه بابا، نه با یه پول چایی هواش میداری تو دستشون. بله آقا جان، مملکت کلا داره با همین پول چایی میچرخه، فقط نرخش فرق میکنه برای کارهای مختلف. خلاصه این مال خودروهای سبک بود. در مورد خودروهای سنگین که گازوئیل میسوزونن هم همین وضع برقراره. یه مرکز معاینه فنی خودروهای سنگین تو استان البرز هست که خلافش حسابی سنگین و هیچ کی هم کاری به کارش نداره. یعنی اصلا بازدیدی نمی‌کنن؟ هیچ نه. ما هم رفتیم و دیدیم. بله. بعد با یکی از همون راننده کامیونا همراه شدیم و رفتیم تو سالن تست. سالن که چه عرض کنم، توش یه نفرم نبود که بخواد از خودروها تست بگیره. یه سالن آکبند. از سالن هم که اومدیم بیرون، کارت و برچسب معاینه فنی رو تحویل گرفتیم. نکته قابل توجه اینجاست که بیشتر این مراکز خلافکار و اینجور قانون شکنی‌ها توسط خبرنگاران کشف میشه، اونم در جریان تهیه یه گزارش ساده خبری. بگذاریم که بیشتر این خبرنگاران بعداً کارشون از دست میدن، ولی اینی که توسط خبرنگاران کشف میشه یعنی یا مسئولی برای کشف این قانون شکنی‌ها نیست، یا اگرم هست اون مسئوله نیست، یعنی داره یه کار دیگه انجام میده. اما داستان معاینه فنی به همینجا ختم نمیشه. سردار مومنی همچنین با انتقاد از روند فعلی صدور معاینه فنی خودروها گفت: به هیچ عنوان نمیتونیم اطمینان بکنیم که این معاینه فنی که دست این راننده هست، حتی از مراکز مجاز هم گرفته شده، این یک معاینه فنی در واقع واقعی است. بعضا جعلی هست، بعضا هم نه. خیلی از موارد خود از مراکز معاینه فنی میگیرن، اون هم سوری هست. مدیریت جهانی حاکم اسلامی. خب این از منشأ 25% از آلودگی هوای شهرها. بریم به سراغ منشأ باقی آلودگی هوا. قرار بود از اول سال 92 خودروهایی که استاندارد یورو 4 ندارن شماره نشن. قرار بود، اما خودروسازا چکوچونه زدن یا اینکه یه جورایی محیط زیست و استاندارد رو تونستن دور بزنن. این مهلت تمدید شد تا اول تیر امسال. استانداردهاشون رو ارتقا بدن و این زمان پایان خرداد ماه سال 93 هست. همه میدونستن خودروی با استاندارد یورو 4 مصرف و آلایندگیش کمتره، اما بازم این الزام قانونی رو تمدید کردن تا اول شهریور. خدمتتون عرض کنم که این خودروهایی که استاندارد نیستن و هم مصرف بالا دارن و هم آلودگی هوا رو بالا میبرن، تقریبا شامل تمامی محصولات خودروسازی‌های داخل میشن. خودروسازی‌های داخل هم همشون به یه جایی وصلن و خصولتی هن. به هر حال در کشورهای استکباری و غربی به محض اینکه متوجه میشن یک خودروی استاندارد نیست، بلافاصله جلوی تولیدش رو میگیرن تا نقص برطرف بشه و استاندارد بشه. اما در نظام مقدس تحت حاکمیت حاکم اسلامی، بعد از 20 سال که این خودروها غیر استاندارد تولید میشه، یه دفعه تصمیم میگیرن که این خودروها استاندارد بشه، ولی بازم جلوی تولیدش رو نمیگیرن، بهش مهلت میدن. بعد اون مهلت رو هی میندازن عقب، مثلا یه سال و نیمی رد میشه ازش. از 1/6/93 تولید کنندگان خودرو موظفن که استانداردهای آلایندگی یورو 4 رو اعمال بکنن. قطعی هستش یا امکان داره باز تمدید بشه؟ نه خیر، تمدید نمیشه، قطعی هست ان شاء الله. حالا با این همه تمدید یه ما هم آقای وزیر گذاشته روش و فرصت کرده تا مهر. تا آخر شهریور 100% خودروهای سواری تولیدمون منطبق با یورو 4 خواهد شد که بعضی از اونها تا مهر 93 هم درست نشدن. برای همین در 8 آذر 93 رئیس پلیس وقت راهنمای رانندگی کشور این موضوع رو رسانه‌ای کرد. خارج شدن از چرخه تولید آینده پراید و وانت نیسان در صورت ادامه وضع فعلی تولید. خودروی پراید و وانت نیسان به هیچ عنوان نباید شماره بشه با هیچ استاندارد موجودی. انشالله کف استانداردهای ما ارتقا پیدا کنه که این خودرو هم شماره نشن. که البته این کف استاندارد تغییری نکرد و خودروهایی مثل پراید و وانت نیسان همچنان شماره گذاری شدن تا همین امروز. ولی به جاش رئیس پلیس راهور وقت که سردار مومنی بود از سمتش برکنار شد و رئیس پلیس راهور جدید از صحبت کردن راجع به استاندارد و اینجور چیزای استکباری اکیداً خودداری میکنه. خب اینم از یک بخش دیگه ای از منشأ آلودگی. بریم به سراغ بخش بعدیش. باید کاری بکنیم آلودگی‌ها تولید نشه. ما هنوز مردم رو بی‌نیاز از حمل و نقل شخصی نکردیم. ما با در شهر تهران 11000 اتوبوس داشته باشیم. 6500 دستگاه اتوبوسی داریم که نیمی از این اتوبوس‌ها فرسوده هست. 3250 تا اتوبوس فرسوده داریم که بیشتر آلودگی تولید میکنن. 4500 تا اتوبوس هم نداریم، یعنی کم داریم. و این فقط در مورد پایتخت کشوره. حالا چرا اینجوریه؟
چرا اتوبوس کم داریم؟ چرا نمیتونیم اتوبوس فرسوده ها رو نو کنیم؟ 82% اتوبوس رو پولش رو باید دولت بده، فعلا 1% هم نمیده. چرا نمیده؟ پول نداریم، روی کمک فکری ما حساب کنید. این را سخنگوی دولت خطاب به شهرداری ها گفت. فراتر از این کمک مالی، ظرفیتیه که در دولت وجود داره، در قوه مجریه وجود داره و میتوانه از این ظرفیت بزرگ کارشناسی در جهت کمک به شوراها بهره‌مند بشه. به همین جهت از دوستان درخواست کردم که نوع نگاهشون رو نسبت به دولت صرفاً از یک نوع استعانت مالی ببرند. به همین سادگی کمک فکری میکنن به جای کمک مالی. شما هم که هر روز داری دود این اتوبوس‌های فرسوده رو میخوری و میره تو چشات، میتونی از کمک فکری دولت استفاده کنی و فکر کنی که این دود خیلی هم برای سلامتی شما ضرر نداره. بعد اون موقع همین دولتی که برای نوسازی سرویس حمل و نقل عمومی کمک فکری میکنه به خودروسازها که خودروهای بی‌کیفیت غیر استاندارد میسازن و به جای وصلن کمک مالی میکنه. بیش از 3000 میلیارد تومان است کیسه دولت در جیب خودروسازان، رقمی که دولت میگوید برای تحریک تقاضا خرج کرده. میدونید چقدر از منابع مالی بانک مرکزی رو گرفته؟ خب دیگه شما نه حساب کردید شما؟ بله شما دیگه چقدره؟ ببین شما تعداد رو در 3250 میلیارد تومان، یعنی نزدیک به 1 میلیارد دلار. 1 میلیارد دلار برای خرید حدود 100,000 خودرو که اکثریت قریب اتفاقشون از همون خودروهای غیر استاندارد بودن. بعد که خبرنگارا از سخنگوی دولت پرسیدن این چه کاری بوده کردین؟ سخنگوی دولت فرمودن برای ما متاسفن. بهتر نبود این پول برای تاکسی، برای مترو، برای اتوبوس شهری و توسعه حمل و نقل عمومی هزینه میشد؟ ما الان داریم میبینیم وزیر هوای تهران را این تعداد خودرو بخواد وارد بشه دیگه عملاً دیگه تهران اصلا نمیشه راه رفت. من متاسفم برای شما از این که این کاری که در سطح کشور داره انجام میشه این رو نخیر، این رو شما محدود به تهران کرد. به جای اینکه شما و امثال شماها یه پیش داوری نادرستی داشته باشید، تقویت بکنید، گوش کنید دیگه، سوال میکنید بعد هم گوش بکنید. ما باید مقدار تجربه بیشتری لازم دارید برای کار خبرنگاری. بله، ایشون متخصص تشخیص تجربه هستن. احتمالاً یه دکترا هم در زمینه خبرنگاری دارن. گوش کنید. خب اینم از این منشأ آلودگی هوا. منشأ بعدی یه جورایی این دوتا منشأ قبلی رو تشدید میکنه. اردیبهشت پارسال بود که دولت پتروشیمی‌ها را از تولید بنزین، آن هم به علت آلاینده بودنش، معاف کرد. در عوض قرار شد به جای آن بنزین یورو 4 وارداتی باک خودروها در 8 کلان شهر آلوده کشور را پر کند. این اتفاق سبب شده که کیفیت هوای شهرهای بزرگ ما نسبت به سالهای قبل بهبود پیدا کرده که امسال معلوم شد که بهبود پیدا نکرده. همچین چرا بهبود پیدا نکرده؟ بعدتر آسمان تهران که رنگ خاکستری به خود گرفت. بعضی گفتند بنزین یورو 2 را به اسم یورو 4 به کشور فروختند که پای مؤسسه استاندارد به موضوع باز شد. گزارش بنزین آماده شد، ما فرستادیم برای مسئولین. نتیجهشو فعلا محرمانه دادیم دیگه. طبق معمول این چیزایی که مستقیما به مردم مربوط میشه محرمانه است. اما این مربوط به بهمن ماه 93 بود. چند ماه بعد علنی شد. متأسفانه بنزین هایی که از مبدأ شمال وارد شده اینا طبق نظر سازمان استاندارد مشخصات یورو 4 نداره، بعضا حتی در حد یورو 2 نی. استفاده هم شده داخل؟ قطعا استفاده هم شده. اینا رو به اسم یورو 4 خریدن. قطعا هم نظر مادی و هم نظر سلامت خب واقعا جامعه متضرر میشه. جامعه متضرر میشه بابا، سرت سلامت. اصلا فلسفه وجودی جامعه در نظام مقدس اینه که متضرر بشه. ایشون هم نماینده مجلس و عضو کمیسیون انرژی هستند. طبق تحقیق مجلس بنزین‌های وارداتی از مبدأ شمال، حالا وضع ما رو ببین که بعد از مبدأ شمال بنزین وارد کنیم. بگذاریم. بنزین غیر استاندارد به جای استاندارد وارد شده، اونم روزی میلیون‌ها لیتر از مبدأ شمال. هیچ نظارتی، کنترلی، چیزی هم نیست. از بس در سایه نظام مقدس اقتدار داریم که هر کس هر جای دنیا هر جنس بنجول آشغالی داره که نمیتونه تو کوله بار کس دیگه ای بذاره،
میذاره تو کوله بار ما بدون اینکه هیچ ترسی از تبعات و جریمه داشته باشه. حالا اصلا چرا ما باید بنزین وارد کنیم؟ یه زمانی بزرگترین پالایشگاه جهان در همین کشور بود. پس صنایع نفتی خودمون چی شده؟ صنعت نفت الان چیزیش نمونده که دیگه خودسازی بکنه جز همین چاهای نفتو که باید بگیرن بدن. چاهای نفت و بالا دستی. ما یه پالایشگاه آبادان داریم، هر کس میخواد خدمت شیم بیاد ببره مفتی. اصلا ما چیز نداریم. یه پالایشگاه عراق هم هست که اونم واقعا معتقدیم نمیخوایم. چیکار کنیم؟ اینا جز زیان ندارن چیزاشون، جز مشکلات و دردسر و دعوا و اینا. پالایشگاه آبادان یه روزی که اون روز قبل از انقلاب شکوهمند بود بزرگترین پالایشگاه جهان بود با ظرفیت تصفیه روزی 628,000 بشکه نفت خام. به هر حال از کل پالایشگاه کشور همین دوتا باقی موندن که ضرر میدن. بقیه پالایشگاه کشور خصولتی شدن، یعنی خودمونی خصوصی شدن. اینجوری که از صنعت نفت غیر از چاهاش چیز دیگه باقی نمونده. وزیر نفت در این نشست که چند روز پیش برگزار شد حرفای شنیدنی دیگه هم فرمودن. اون چی که اتفاق افتاده در گذشته خصوصی سازی نبوده آقایان. یعنی الان پالایشگاه من ندارم، اما بقیه که دور دولت نشستن پالایشگاه دارن. اما مرغداری الان دست کیه؟ دست بنیاد شهید. بنیاد شهید هم دست ایشونه، ایشون هم دست اوشونن. برای همینه که مرغداری ها ضرر میدن ولی قیمت مرغ برای مردم بالاست. بعد که بحث مرغ میشه به جای اینکه وزیر کشاورزی دستشو بلند کنه یکی دیگه بلند. پالایش میشه وزیر دفاع صحبت میکنه، نمیدونم اون یکی میشه وزیر چیز صحبت میکنه، تامین اجتماعی. آخه این که وضع نشد. چرا نشد؟ اتفاقا این وضع حکومت حاکم اسلامیه. حاکم اسلامی میخواد کاری کند که مردم به بهشت برسن. ولی هنوز ما نفهمیدیم چرا فرآورده‌های نفتی خودمون مثل بنزین اینقدر کیفیتش با اینه که باید بریم از کشورهای شمالی بنزین وارد کنیم. اومدن گردن ما گذاشتن به زور. دو تصویب هم کردن و به زور و چیزا اینا. که آقا شما هر خوراکی به پالایشگاه میدی بده، به پایین ترین اینو تلقی بکن، بدترین نفت خامو تحویلشون میدی، پایین ترین قیمت رو بگیر. بعد 95% چه میگه؟ هر چی هم تحویلت میدن تو بگو این استاندارد یورو 5، یعنی از گازوئیل 20,000 پی پی ام بهت میدن تا بنزین چی میدن همه رو بگو چیز عالی ترین کیفیت جهان، قیمت خریدم اینو بذار. خب چیکار کنیم؟ خب این کار ما کردیم. این کارو اینا کردن، وضع هوا هم شد این. آلودگی هوا مثلا مشهوده، این چیزی که مشخصه. هوا آلوده است، خیلی آلوده است. خیلی بد، افتضاح. وحشتناکه خانم، هیچ تغییری نکرده. ما تو خونه هم که اگه باشیم یه آلودگی از جدارهای پنجره وارد خونه میشه، حالا هرچند کمتر. آمارهای مرگ و میر رو که متاسفانه در بهشت زهرا افزایش نشان میداد و بدین ترتیب تحت حاکمیت حاکم اسلامی یک رکورد جدید به ثبت رسید. رکورد آلوده ترین شهرهای جهان. بله ما رکورد زدیم. به عبارت دیگه سوء مدیریت و سودجویی مسئولین تحت امر حاکم اسلامی دودی به هوا بلند میکنی که اون دود به چشم همه میره، از اصولگرا تا اصلاح طلب، از فتنه‌گر تا ولایت مدار، همه، حتی شما دوست عزیز. تازه اگر یه زمزمه های مبنی بر نظارت بر کارهای حاکم اسلامی یا نهادهای تحت امرش بشه، تمام ایادیشو بسیج میکنه تا به زمزمه کننده ها حمله کنن. رئیس قوه قضاییه با اشاره به طرح موضوعاتی درباره نظارت مجلس خبرگان گفت متاسفانه عده‌ای تخیلات خودشان را بیان میکنند. آیت الله آملی لاریجانی افزود در قانون اساسی بر موضوع اختیارات مجلس خبرگان رهبری تأکید شده، نه نظارت. خب یکی از اختیارات مجلس خبرگان رهبری که در اصل 111 قانون اساسی اومده اینی که باید تشخیص بدن رهبری درست رهبری میکنه یا نمیکنه. برای اینکه بتونن تشخیص بدن بعد نظارت کنن دیگه. اگر نظارت نکنن اصل 111 قانون اساسی بی‌معنی میشه. این دومین هفته پیاپس که رئیس قوه قضا که خودش توسط رهبری منتخب شده باز داره همین اظهاراتش رو تکرار میکنه. یه زمانی میان شورایی رو مطرح میکنن. خب این شورا که خلاف نص قانون اساسی، یا فرض کنید بحث نظارت را شما قانون اساسی رو داره به تخیلات خودتون معنا میکنید. اینا تو قانون اساسی نیست. پشت سر این حرفا چیزای دیگه انسان احساس میکنه. یه حرکت‌های بوداری را. چه حرکت‌های بوداری؟ چه بویی میده این حرکت‌ها؟ اصلا مگه رهبری داره خلافی مرتکب میشه که شما از شنیدن حرف نظارت بر رهبری اینقدر آشفته میشین؟
اگر واقعا رهبر فرزانه داره مطابق احکام الهی و عدالت نبوی رفتار میکنه، خب بذارین نظارت کنن، مشکلی نداره که. مثلا علامه تراشی میکنن در حوزه‌های علمیه. حالا واقعا شما تشخیص دهنده علامه هستید؟ اینو راست میگم واقعا. خود این شیخ علی اکبر خان آیت اللهش رو حواس، اصلا معلوم نیست که آیت الله شدن که حالا بیان بگن که این حسن خمینی هم علامه است. اگه یه نفر بتونه علامه رو از غیر علامه تو کشور تشخیص بده، همین آیت الله آملیه که 2 روز قبل از منتصب شدنش به رئیس قوه قضا آیت الله شد. خیلی زور داره که از روش خودت بر علیه خودت استفاده کنن. یه عده‌ای را افتادن جامعه رو در مقطع انتخابات 2 قطبی کنن. مردم میفهمن، خادم رو از غیر خادم تشخیص میدن. خب اگر شما واقعا فکر میکنین مردم خودشون میفهمن، به قضاوت مردم هم اعتماد کنین دیگه. بذارین اونا هر چی دلشون میخواد بگن حسن خمینی علامه است. مردم خودشون میفهمن، میدونن کی باید انتخاب بکنن. اتفاقا رئیس جمهور منتخب هم همین هفته گذشته یه حرفی زدن راجع به انتخابات مردم. به دنیا هم با زبان هم در عمل اعلام میکنیم که تصمیمگیر اصلی برای مدیریت کشور آراء مردم و صندوق‌های انتخاباتی است. خلاصه در نظام مقدس مردم فقط همین جاها کاربرد دارن. وقتی میخوان انتخابات برگزار بکنن و از مردم میخوان که بیان پای صندوق‌های رای تا به دنیا نشون بدن که مردم نظام مقدس رو قبول دارن، یا جناح‌های مختلف قدرت میخوان با هم تسویه حساب بکنن. در باقی موارد به مردم بنزین غیر استاندارد میدن تا بریزن تو ماشین‌های غیر استاندارد و شهرهاشون تبدیل بشه به آلوده ترین شهرهای جهان. یه مثال دیگه از توجه مسئولین به مردم همین هفته پیش رسانه‌ای شد. روستا الان خوشحالی شده، هیچ درآمدی ما نداریم. من خودم 2 هکتار باغ داشتم، هر دفعه سال 15 تن 12 تن زردالو می‌چیدم، الان یه دونه درخت فقط اسکلتش مونده. معروف بود کلاغ، به معروف بود 40 چشمه، یعنی 40 تا چشمه داشت. بابا از گرمسار حشمش می‌خواست بیاره، می‌برید 40 چشمه کلاغ آب بدیم. الان شما برین با این دوربین تو نگاه کن، اگه یه نخ آب پیدا کردین بگی که من پیرمرد 70 ساله دارم دروغ میگم. این 2 تا روستا از توابع فیروزکوه هستن. حالا چی شده که 40 تا چشمه این روستا خوش شده؟ این پیرمرد داره گریه میکنه. باغ زردالو خوش شده. باغ بزرگ فیروزه که تا چند سال پیش زمین دیم کشاورزی بود، اما حالا به چند صد قطعه تقسیم و فروخته شده. واقعا اینا زمین خارن. اینا 600 هکتار زمین از اهالی حصاربن خریدن، دیمزاره، تو سندش قید شده. یعنی این که این زمین حقابه نداره، تونستن 600 هکتار دیگه هم حق این مردم مظلوم بیگناه رو بگیرن. این مجوز کی به اینا داده؟ جهاد فیروزکو چطور دست به این نمیزنه؟ همون کسایی که میخوان شما رو به بهشت ببرن 1200 هکتار زمین رو قطعه بندی کردن، فروختن، آبش هم از مردم منطقه دزدیدن. حالا آیا مسئولی، نهادی، چیزی هستش که به این موضوع رسیدگی کنه؟ موضوع رو از جهاد کشاورزی پیگیر شدیم. از نظر جهاد کشاورزی این اراضی کشاورزیه و هر گونه ساخت و ساز و قطعه بندی در این اراضی ممنوعه. مامورین گشت ما در واقع مرتب اونجا رو بازدید میکنن و هر گونه ساخت و سازی که اونجا انجام بشه از طریق مراجع قضایی حتما باش برخورد خواهند کرد. دوربین داره نشون میده همزمان که این آقا داره این حرفا رو میزنه اونجا رو ساختن. کی قراره برخورد بشه؟ دیگه قطعه بندی کردن، فروختن. چرا از اول جلوشو نگرفتین؟ اصلا چجوری بهشون اجازه دادین قطعه بندی کنن؟ حالا تا زمانی که این ساخت و سازهای غیر مجاز انجام و بعد تخریب بشه، تکلیف این 2 تا روستایی که آبشون خشک شده چی میشه؟ پیرزن پیرمرد اینجا اسیریم، نه آب داریم، نه یک حاصل داریم، نه باغ داریم، نه زندگی داریم، هیچی نداریم. خلاصه این ماجرا اینه که زمینخواری‌های گسترده‌ای که در مناطق خوش‌آب کشور انجام میشه یا مستقیما یا غیر مستقیم توسط نهادهای حکومتی انجام میشه برای رسیدن به معنویات. این موضوع باعث شده که محیط زیست منطقه نابود بشه و ادامه زیست رو برای زیست کنندگان بومی منطقه ناممکن کنه. این داستان پیرزن پیرمردهای این روستاهاست. جوونهاش سالهاست که کوچ کردن به شهرهای بزرگ به دلیل نبود کمترین امکانات، مثل یه دبیرستان یا یه مرکز کوچیک فرهنگی تفریحی. حاکم اسلامی میخواد کاری کند که مردم به بهشت برسند، به سعادت حقیقی و اخروی و عقبایی برسند. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید.
برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. راه‌های اشتراک گذاری از طریق صفحات برنامه است. به صفحات برنامه سر بزنید. صفحات فیسبوک، یوتیوب و تلگرام برنامه. اپوزیت اینجوری نوشته میشه UPOZIT. UPOZIT. اگر کریسمس رو جشن میگیرین کریسمس شادی داشته باشید. تا ایدار دیگر خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.